اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. طاسیم تا سین میم. تلك آیات الكتاب المبین. این آیات کتاب روشن است. لعلك باخع نفسك الا يكونوا مؤمنین. گویی میخواهی از شدت غم و اندوه اینکه آنها ایمان نمیآورند خود را هلاک کنی. إن نشأ ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين. اگر بخواهیم از آسمان بر آنها نشانه ای نازل می‌کنیم که گردنهایشان در برابر آن تسلیم گردد. وما يأتيهم من ذكر من الرحمن محدث إلا كانوا عنه معرضين. و هیچ پند تازه‌ای از سوی خداوند رحمان برای آنها نمی آید مگر اینکه از آن روی گردان هستند. فقد كذبوا فسيأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون. به راستی آنها تکذیب کردند، پس به زودی اخبار آنچه را که به آن استهزا و تمسخر می کردند به آنها خواهد رسید. اولم يروا الى الارض كم انبتنا فيها من كل زوج كريم. آیا به زمین ننگریسته اند که چقدر از هر گونه گیاهان نیکو و پر ارزش در آن رویانیده ایم؟ این فی ذلك لآیه وما كان اکثرهم مؤمنین. بیگمان در این نشانه بزرگی است و بیشتر آنها مؤمن نیستند. وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ. و به راستی پروردگار تو پیروزمند مهربان است. وَإِذْ نَادَى رَبُّكَ مُوسَىٰ أَنِ ائْتِ الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ. و به یاد بیاور هنگامی را که پروردگارت موسی را ندا داد که به سوی قوم ستمکار برو. قوم فرعون الا یتقون. قوم فرعون آیا آنها نمی ترسند؟ قال رب اینی اخاف ان یکذبون. موسی گفت پروردگارا من می ترسم که مرا تکذیب کنند. و یضیق صدری ولا ینطلق لسانی فارسل الی هارون. و سینه ام تنگ گردد و زبانم باز نشود، پس برادرم هارون را نیز رسالت ده تا مرا یاری کند. ولهم علی ذنب فأخاف ان یقتلون. و آنها بر گردن من ادعای گناهی دارند، پس می ترسم که مرا بکشند. قال كلا فاذهبا بآیاتنا إنا معكم مستمعون. خداوند فرمود چنین نیست، پس شما هر دو با آیات ما بروید، یقینا ما با شما شنوندگان هستیم. فأتیا فرعون فقولا إنا رسول رب العالمین. پس به نزد فرعون بروید
و بگویید ما فرستاده پروردگار جهانیان هستیم. ان ارسل معنا بنی اسرائیل، که بنی اسرائیل را با ما بفرست. قال الم نربك فینا ولیدا ولبثت فینا من عمرك سنین. فرعون گفت آیا ما تو را در کودکی نزد خود پرورش ندادیم و سالهایی از عمرت را در میان ما نگذراندی؟ وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين. و بالاخره آن کارت را که نبایست انجام میدادی انجام دادی و تو از ناسپاسانی. قال فعلتها اذا وأنا من الضالين. موسی گفت من آن کار را آنگاه انجام دادم که من از بیخبران بودم. ففررت منكم لما خفتكم فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين. پس چون از شما ترسیدم از شما فرار کردم، آنگاه پروردگارم به من دانش و نبوت بخشید و مرا از پیامبران قرار داد. وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل. و آیا این نعمتی است که تو بر من منت می‌گذاری که بنی اسرائیل را برده خود ساخته ای؟ قال فرعون وما رب العالمین. فرعون گفت پروردگار جهانیان چیست؟ قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. موسی گفت پروردگار آسمان ها و زمین و آنچه میان آن دو است اگر اهل یقین هستید. قال لمن حوله الا تستمعون. فرعون به آنهایی که در اطرافش بودند گفت آیا نمیشنوید؟ قال ربكم ورب آبائكم الأولين. موسی گفت او پروردگار شما و پروردگار نیاکان پیشین شماست. قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون. فرعون گفت بی تردید پیامبرتان که به سوی شما فرستاده شده دیوانه است. قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون. موسی گفت او پروردگار مشرق و مغرب و آنچه میان آن دو است اگر بیندیشید. قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين. فرعون گفت اگر معبودی جز من برگزینی البته تو را از زندانیان قرار خواهم داد. قال اولو جئتك بشيء مبين. موسی گفت حتی اگر معجزه روشنی برای تو آورده باشم. قال فأت به إن كنت من الصادقين. فرعون گفت پس اگر از راست گویانی آن را بیاور. فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين. پس موسی عصای خود را افکند که ناگهان آن اژدهایی آشکار شد. ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين.
و دست خود را در گریبان فرو برد و بیرون آورد که ناگهان در برابر بینندگان سفید و روشن بود. قال للملأ حوله إن هذا لساحر علیم. فرعون به اشرافی که اطراف او بودند گفت بیگمان این مرد جادوگر دانایی است. يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون. او می‌خواهد با سحرش شما را از سرزمینتان بیرون کند، پس شما چه نظر می‌دهید؟ قالوا أرجه وأخاه وابعث في المدائن حاشرين. گفتند کار او و برادرش را به تأخیر انداز و جمع آوری کنندگان را در همه شهرها بفرست. یأتوک بكل سحار علیم. تا هر جادوگر ماهر و دانایی را نزد تو آورند. فجمع السحرة لمیقات یوم معلوم. پس سرانجام جادوگران برای وعدگاه روز معینی گرد آورده شدند. وقیل للناس هل انتم مجتمعون. و به مردم گفته شد آیا شما نیز جمع میشوید؟ لعلنا نتبع السحرة ان كانوا هم الغالبین. تا اگر ساحران پیروز شدند ما از آنها پیروی کنیم. فلما جاء السحرة قالوا لفرعون أئن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبین. پس هنگامی که ساحران آمدند به فرعون گفتند اگر ما پیروز شویم آیا ما پاداشی خواهیم داشت؟ قال نعم وإنكم إذا لمن المقربین. گفت آری و بیگمان آنگاه شما از مقربان خواهید بود. قال لهم موسى القوا ما انتم ملقون. موسی به آنها گفت هرچه می‌خواهید بیفکنید بیفکنید. فألقوا حبالهم وعصيهم وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون. پس آنها ریسمانها و عصاهای خود را افکندند و گفتند به عزت فرعون قطعا ما پیروزیم. فألقى موسى عصاه فإذا هي تلقف ما يأفكون. پس موسی عصایش را افکند ناگهان آنچه را به دروغ برساخته بودند بلعید. فألقي السحرة ساجدين. پس ساحران سجده کنان به زمین افتادند. قالوا آمنا برب العالمین. گفتند ما به پروردگار جهانیان ایمان آوردیم. رب موسی و هارون. پروردگار موسی و هارون. قال آمنتم له قبل ان آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلسوف تعلمون لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم أجمعين. فرعون گفت آیا پیش از آن که به شما اجازه دهم به او ایمان آوردید؟ مسلماً او بزرگتر شماست که سحر را به شما یاد داده است. پس به زودی خواهید دانست دستانتان و پاهایتان را به عکس یکدیگر قطع می کنم و همه شما را به دار می آویزم.
قالوا لا ضير إنا إلى ربنا منقلبون. گفتند باکی نیست، ما به سوی پروردگارمان باز می‌گردیم. إنا نطمع أن يغفر لنا ربنا خطايانا أن كنا أول المؤمنين. ما امیدواریم که پروردگارمان خطاهای ما را ببخشد که ما از نخستین ایمان آورندگان بودیم. وأوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي إنكم متبعون. و به موسی وحی کردیم که شبان بندگانم را از مصر بیرون ببر، بیگمان شما تعقیب میشوید. فأرسل فرعون في المدائن حاشرين. پس فرعون چون از ماجرا آگاه گردید، گردآورندگان نیرو را به شهرها فرستاد. إن هؤلاء لشرذمة قلیلون. و گفت اینها گروهی اندک و ناچیز هستند. و انهم لنا لغائظون. و اینها ما را به خشم آورده اند. و انا لجمیع حاذرون. و ما همگی آماده و بیدار هستیم. فأخرجناهم من جنات وعیون. پس آنها را از باغها و چشمه‌ها بیرون کردیم. و کنوز و مقام کریم. و نیز از گنجها و منزلگاه نیکو و قصرهای مجلل بیرون راندیم. كذلك وأورثناها بني إسرائيل. آری این چنین کردیم و بنی اسرائیل را وارث آنها ساختیم. فأتبعوهم مشرقين. پس آنها صبحگاهان به هنگام طلوع آفتاب به تعقیبشان پرداختند. فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون. پس چون دو گروه یکدیگر را دیدند، یاران موسی گفتند یقینا ما در چنگال فرعونیان گرفتار شدیم. قال كلا إن معي ربي سيهدين. موسی گفت چنین نیست، بیگمان پروردگارم با من است، به زودی مرا هدایت خواهد کرد. فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم. پس به موسی وحی کردیم عصایت به دریا بزن. آنگاه دریا شکافته شد، پس هر بخشی از آن همچون کوه عظیمی شد. وأزلفنا ثم الآخرين. و دیگران را نیز به آنجا نزدیک ساختیم. وأنجينا موسى ومن معه أجمعين. و موسی و همراهانش را همگی نجات دادیم. ثم أغرقنا الآخرين. سپس دیگران را غرق کردیم. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين.
بیگمان در این ماجرا نشانه ای روشن است و بیشتر آنها مؤمن نبودند. و این ربک لهو العزیز الرحیم، و بی تردید پروردگار تو پیروزمند مهربان است. واتل علیهم نبأ ابراهیم، و خبر ابراهیم را بر آنها بخوان. اذ قال لأبیه و قومه ما تعبدون، هنگامی که به پدر و قومش گفت چه چیز را می پرستید؟ قالوا نعبد اصناما فنظل لها عاکفین، گفتند بت‌هایی را می پرستیم و پیوسته برای عبادت آنها معتکف هستیم. قال هل يسمعونكم اذ تدعون، ابراهیم گفت آیا هنگامی که آنها را می‌خوانید صدای شما را می‌شنوند؟ او ینفعونكم او یضرون، یا سود و زیانی به شما میرسانند؟ قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون، گفتند نه، بلکه ما نیاکان خود را یافتیم که چنین می‌کردند. قال افرأيتم ما كنتم تعبدون، ابراهیم گفت آیا دیدید چیزهایی را که پیوسته عبادت می‌کردید؟ انتم و آباؤكم الاقدمون، شما و نیاکان پیشین شما. فإنهم عدو لی الا رب العالمین، پس همه آنها دشمن من هستند جز پروردگار جهانیان. الذي خلقني فهو يهدين، همان کسی که مرا آفرید پس او مرا هدایت می کند. والذي هو يطعمني ويسقين، و کسی که او به من غذا می دهد و سیراب می نماید. و اذا مرضت فهو يشفين، و هنگامی که بیمار شوم پس او مرا شفا می دهد. والذی یمیتنی ثم یحیین، و کسی که مرا می میراند سپس زنده می کند. والذی اطمع ان یغفر لی خطیئتی یوم الدین، و کسی که امیدوارم گناهانم را در روز جزا برایم ببخشد. رب هب لی حکما و الحقنی بالصالحین، پروردگارا به من دانش و حکمت ببخش و مرا به صالحان ملحق کن. واجعل لی لسان صدق فی الآخرین، و برای من در میان آیندگان آوازه نیک قرار بده. واجعلنی من ورثة جنة النعیم، و مرا از وارثان بهشت پر نعمت بگردان. واغفر لأبی إنه كان من الضالین، و پدرم را بیامرز، بیگمان او از گمراهان بود. ولا تخزنی یوم یبعثون، و در روزی که همه مردم برانگیخته میشوند مرا رسوا و شرمنده مکن. یوم لا ینفع مال ولا بنون، روزی که مال و فرزندان سودی نبخشد الا من اتى الله بقلب سلیم، مگر کسی که با قلب سلیم به پیشگاه خداوند بیاید. و ازلفت الجنة للمتقین،
و در آن روز بهشت برای پرهیزگاران نزدیک آورده شود. و برزت الجحیم للغاوین و دوزخ برای گمراهان آشکار کنند. و قیل لهم این ما کنتم تعبدون و به آنها گفته می شود کجا هستند آنچه که به جای خدا پرستش می کردید؟ من دون الله هل ينصرونكم او ينتصرون آیا آنها شما را یاری می کنند یا خود انتقام می گیرند؟ فكبكبوا فيها هم والغاوون پس آنها و گمراهان به رو در آن افکنده می شوند. و جنود ابلیس اجمعون و نیز همه لشکریان ابلیس. قالوا وهم فيها يختصمون آنها در آنجا در حالی که با یکدیگر مخاصمه می کنند گویند تالله إن كنا لفی ضلال مبین به خدا سوگند که ما در گمراهی آشکار بودیم. اذ نسویکم برب العالمین چون شما را با پروردگار جهانیان برابر می دانستیم. وما اضلنا الا المجرمون و کسی جز مجرمان ما را گمراه نکرد. فما لنا من شافعین پس اکنون هیچ شفاعت کنندگانی برای ما نیست. ولا صدیق حمیم و نه هیچ دوست مخلص و مهربانی. فلو ان لنا کرة فنكون من المؤمنین پس ای کاش بار دیگر به دنیا بازگردیم تا از مؤمنان باشیم. این فی ذلک لآیه وما كان اکثرهم مؤمنین بیگمان در این ماجرا نشان ای روشن است و بیشتر آنها مؤمن نبودند. و این ربک لهو العزیز الرحیم و بی تردید پروردگار تو پیروزمند مهربان است. كذبت قوم نوح المرسلین قوم نوح پیامبران را تکذیب کردند. اذ قال لهم اخوهم نوح الا تتقون هنگامی که برادرشان نوح به آنها گفت آیا از خدا نمی ترسید؟ اینی لکم رسول امین مسلماً من برای شما پیامبری امین هستم. فاتقوا الله و اطیعون پس از خدا بترسید و مرا اطاعت کنید. وما اسألكم علیه من اجر ان اجری الا علی رب العالمین و من بر رساندن این دعوت هیچ مزدی از شما نمی طلبم. مزد من تنها بر عهده پروردگار جهانیان است. فاتقوا الله و اطیعون پس از خدا بترسید و مرا اطاعت کنید. قالوا انؤمن لك واتبعك الارذلون گفتند آیا به تو ایمان بیاوریم در حالی که فرومایگان از تو پیروی کرده اند؟ قال وما علمی بما كانوا یعملون نوح گفت من چه میدانم آنها چه کارها کرده اند. این حسابهم الا علی ربی لو تشعرون اگر میفهمید حساب آنها تنها با پروردگار من است. وما
انا بطارد المؤمنین و من هرگز مؤمنان را طرد نخواهم کرد. این انا الا نذیر مبین من جز بیم دهنده ای آشکار نیستم. قالوا لئن لم تنته یا نوح لتكونن من المرجومین. گفتند ای نوح اگر از دعوتت دست بر نداری حتما سنگسار خواهی شد. قال رب إن قومي كذبون. نوح گفت پروردگارا همانا قوم من مرا تکذیب کردند. فافتح بيني وبينهم فتحا ونجني ومن معي من المؤمنين. پس میان من و آنها داوری کن و مرا و مؤمنانی را که با من هستند نجات بده. فأنجيناه ومن معه في الفلك المشحون. پس او و کسانی را که همراه او بودند در آن کشتی پر و انباشته نجات دادیم. ثم اغرقنا بعد الباقین. سپس بقیه را غرق کردیم. این فی ذلک لآیه وما كان اکثرهم مؤمنین. بیگمان در این ماجرا نشانه ای روشن است و بیشتر آنها مؤمن نبودند. وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ. و بی تردید پروردگار تو پیروزمند مهربان است. كذبت عاد المرسلین. قوم عاد نیز پیامبران خدا را تکذیب کردند. اذ قال لهم اخوهم هود الا تتقون. هنگامی که برادرشان هود به آنها گفت آیا از خدا نمی ترسید؟ اینی لکم رسول امین. به راستی من برای شما پیامبری امین هستم. فاتقوا الله و اطیعون. پس از خدا بترسید و مرا اطاعت کنید. وما اسألكم علیه من اجر ان اجری الا علی رب العالمین. و من بر رساندن این دعوت هیچ مزدی از شما نمی طلبم. مزد من تنها بر عهده پروردگار جهانیان است. اتبنون بكل ریع آیة تعبثون. آیا بر هر مکان مرتفعی نشانه‌ای از روی هوا و هوس و بیهوده می سازید؟ و تتخذون مصانع لعلكم تخلدون. و قصرها و قلعه‌ها محکم و استوار بنا می کنید گویی که در دنیا جاودانه می مانید. و اذا بطشتم جبارین. و چون کسی را کیفر دهید همچون جباران کیفر می دهید. فاتقوا الله و اطیعون. پس از خدا بترسید و مرا اطاعت کنید. واتقوا الذی امدکم بما تعلمون. و از کسی بترسید که شما را به آنچه میدانید مدد کرده است. امدکم بانعام و بنین. شما را به 4 پایان و فرزندان مدد و یاری فرموده است. و جنات و عیون. و همچنین به باغها و چشمه‌ها. اینی اخاف علیکم عذاب یوم عظیم. همانا من از عذاب روزی بزرگ بر شما می ترسم. قالوا سواء علینا اوعظت
أم لم تكن من الواعظین. گفتند برای ما یکسان است چه ما را پند دهی یا پند ندهی. این هذا الا خلق الاولین. این جز همان روش پیشینیان نیست. و ما نحن بمعذبین. و ما هرگز عذاب نخواهیم شد. فكذبوه فأهلكناهم إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. پس او را تکذیب کردند، در نتیجه ما آنها را هلاک کردیم. بیگمان در این ماجرا نشانه است و بیشتر آنها مؤمن نبودند. وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ. و بی تردید پروردگار تو پیروزمند مهربان است. كذبت ثمود المرسلین. قوم ثمود پیامبران خدا را تکذیب کردند. اذ قال لهم اخوهم صالح الا تتقون. هنگامی که برادرشان صالح به آنها گفت آیا از خدا نمی ترسید؟ اینی لکم رسول امین. بیگمان من برای شما پیامبری امین هستم. فاتقوا الله و اطیعون. پس از خدا بترسید و مرا اطاعت کنید. وما اسألكم عليه من اجر ان اجري الا على رب العالمین. و من بر رساندن این دعوت هیچ مزدی از شما نمی طلبم. مزد من تنها بر عهده پروردگار جهانیان است. اتتركون فيما هاهنا آمنین. آیا می پندارید که شما را در اینجا ایمن رها می کنند؟ فی جنات و عیون. در این باغ ها و چشمه ها. و زروع و نخل طلعها هضیم. و در این زراعت ها و نخل هایی که شکوفه هایش نرم و رسیده است. و تنحتون من الجبال بیوتا فارهین. و شادمان از کوه ها خانه هایی می تراشید. فاتقوا الله و اطیعون. پس از خدا بترسید و مرا اطاعت کنید. ولا تطيعوا امر المسرفین. و فرمان اسرافکاران را اطاعت نکنید. الذين يفسدون في الارض ولا يصلحون. همان کسانی که در زمین فساد می کنند و اصلاح نمی کنند. قالوا انما انت من المسحرین. گفتند ای صالح جز این نیست که تو از جادو شدگانی. ما انت الا بشر مثلنا فأت بآیة ان كنت من الصادقین. تو جز بشری همانند ما نیستی، پس اگر از راست گویانی نشانه ای بیاور. قال هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم. صالح گفت این ماده شتری است که برای او یک نوبت آب خوردن و برای شما نیز نوبت روز معینی است. ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظیم. و کمترین آزاری به آن نرسانید که عذاب روزی بزرگ شما را فرو میگیرد. فعقروها فاصبحوا نادمین.
پس آن را پی کردند، آنگاه از کرده خود پشیمان شدند. فأخذهم العذاب إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنین. پس عذاب الهی آنها را فرو گرفت. بیگمان در این ماجرا نشانه است و بیشتر آنها مؤمن نبودند. وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ. و بی تردید پروردگار تو پیروزمند مهربان است. كذبت قوم لوط المرسلین. قوم لوط نیز پیامبران خدا را تکذیب کردند. اذ قال لهم اخوهم لوط الا تتقون. هنگامی که برادرشان لوط به آنها گفت آیا از خدا نمی ترسید؟ اینی لکم رسول امین. بیگمان من برای شما پیامبری امین هستم. فاتقوا الله و اطیعون. پس از خدا بترسید و مرا اطاعت کنید. وما اسألكم علیه من اجر ان اجری الا علی رب العالمین. و من بر رساندن این دعوت هیچ مزدی از شما نمی طلبم. مزد من تنها بر عهده پروردگار جهانیان است. اتأتون الذکران من العالمین. آیا در میان جهانیان شما به سراغ مردان می روید؟ و تذرون ما خلق لكم ربكم من ازواجكم بل انتم قوم عادون. و همسرانی که خدا برای شما آفریده است رها می کنید، بلکه شما قومی متجاوز هستید. قالوا لئن لم تنته یا لوط لتكونن من المخرجین. گفتند ای لوط اگر دست بر نداری یقینا از اخراج شدگان خواهی بود. قال اینی لعملكم من القالین. لوط گفت من دشمن سرسخت عمل شما هستم. رب نجنی و اهلی مما یعملون. پروردگارا من و خانواده ام را از عاقبت آنچه اینها انجام میدهند نجات بده. فنجیناه و اهله اجمعین. پس او و خانواده اش را همگی نجات دادیم الا عجوزا فی الغابرین. مگر پیرزنی که در میان بازماندگان بود. ثم دمرنا الاخرین. سپس دیگران را نابود ساختیم. و امطرنا علیهم مطرا فساء مطر المنذرین. و بر آنها بارانی از سنگ بارانیدیم، پس باران بیم داده شدگان چه بد بود. این فی ذلک لآیه وما كان اکثرهم مؤمنین. بیگمان در این ماجرا نشانه است و بیشتر آنها مؤمن نبودند. و این ربک لهو العزیز الرحیم. و بی تردید پروردگار تو پیروزمند مهربان است. کذب اصحاب الایکة المرسلین. اصحاب ایکه پیامبران خدا را تکذیب کردند. اذ قال لهم شعیب الا تتقون. هنگامی که شعیب به آنها گفت آیا از خدا نمی ترسید؟ اینی لکم رسول امین.
همانا من برای شما پیامبری امین هستم. فاتقوا الله وأطیعون. پس از خدا بترسید و مرا اطاعت کنید. وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. و من بر رساندن این دعوت هیچ مزدی از شما نمی طلبم. مزد من تنها بر عهده پروردگار جهانیان است. أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين. پیمان را تمام بدهید و از کاهندگان و کم فروشان نباشید. وزنوا بالقسطاس المستقيم. و با ترازوی درست وزن کنید. ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين. و چیزهای مردم را کم ندهید و در زمین به فساد نکوشید. واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين. و از کسی که شما و آفریدگان نخستین را آفرید بترسید. قالوا انما انت من المسحرین. گفتند ای شعیب جز این نیست که تو از جادو شدگانی. وما أنت إلا بشر مثلنا وإن نظنك لمن الكاذبين. تو جز بشری همانند ما نیستی و تو را از دروغ گویان میپنداریم. فأسقط علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين. پس اگر از راست گویانی پاره ای از آسمان را بر سر ما بینداز. قال ربي أعلم بما تعملون. شعیب گفت پروردگارم به آنچه انجام می‌دهید داناتر است. فكذبوه فأخذهم عذاب يوم الظلة إنه كان عذاب يوم عظيم. پس او را تکذیب کردند، آنگاه عذاب روز سایه آنها را فرو گرفت. بیگمان آن عذاب روز بزرگی بود. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. بیگمان در این ماجرا نشانه است و بیشتر آنها مؤمن نبودند. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. و بی تردید پروردگار تو پیروزمند مهربان است. وإنه لتنزيل رب العالمين. و همانا این قرآن نازل شده از جانب پروردگار جهانیان است. نزل به الروح الامین. روح الامین آن را فرود آورده است. على قلبك لتكون من المنذرین. بر قلب تو تا از هشدار دهندگان باشی. بلسان عربی مبین. آن را به زبان عربی روشن نازل کرد. وإنه لفی زبر الأولین. و همانا توصیف آن در کتاب‌های پیشینیان نیز آمده است. اولم یکن لهم آیة ان یعلمه علماء بنی اسرائیل. آیا همین نشانه برای آنها کافی نیست که علمای بنی اسرائیل از آن آگاهند؟ ولو نزلناه على بعض الاعجمین. و اگر آن را بر بعضی از عجمیان نازل می کردیم
فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنین. پس او آن را برایشان می‌خواند، به آن ایمان نمی آوردند. كذلك سلكناه في قلوب المجرمین. آری این گونه آن تکذیب را در دلهای مجرمان درآوردیم. لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم. به آن ایمان نمی آورند تا عذاب دردناک را با چشم خود ببینند. فَيَأْتِيَهُمْ بَغْتَةً وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ. پس ناگهان در حالی که بیخبرند به سراغ آنها می آید. فَيَقُولُوا هَلْ نَحْنُ مُنظَرُونَ. آنگاه میگویند آیا مهلتی به ما داده خواهد شد؟ أَفَبِعَذَابِنَا يَسْتَعْجِلُونَ. آیا برای عذاب ما شتاب می کنند؟ أَفَرَأَيْتَ إِن مَّتَّعْنَاهُمْ سِنِينَ. آیا دیدی که اگر سالیانی آنها را از این زندگی دنیا بهره‌مند سازیم، ثم جاءهم ما كانوا يوعدون. سپس آنچه که به آنها وعده داده شده است به سراغشان بیاید، ما اغنى عنهم ما كانوا يمتعون. این بهره‌مندیشان از دنیا سودی برای آنها نخواهد داشت. وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرون. و هیچ قریه ای را هلاک نکردیم مگر اینکه هشدار دهندگانی از پیام بران داشتند. ذکرا وما كنا ظالمین. برای پند دادن و ما هرگز ستمکار نبودیم. وما تنزلت به الشیاطین. و شیطانها هرگز این قرآن را نازل نکرده اند. وما ينبغي لهم وما يستطيعون. و برای آنها سزاوار نیست و نمیتوانند. انهم عن السمع لمعزولون. بیگمان آنها از شنیدن وحی و استراق سمع برکنارند. فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين. پس ای پیامبر هیچ معبودی را با الله مخوان که از عذاب شدگان خواهی بود. وأنذر عشيرتك الأقربين. و خویشاوندان نزدیکت را هشدار بده. واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين. و بال رحمت و فروتنی خود را برای مؤمنانی که از تو پیروی می کنند بگستر. فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون. پس اگر از فرمان تو سرپیچی کردند بگو همانا من از آنچه انجام می دهید بیزارم. وتوكل على العزيز الرحيم. و بر خداوند پیروزمند مهربان توکل کن. الذي يراك حين تقوم. همان کسی که تو را به هنگامی که برای عبادت برمیخیزی می‌بیند. وتقلبك في الساجدين. و نیز حرکت و نشست و برخاست تو را میان سجده کنندگان می‌بیند. إنه هو السمیع العلیم. همانا او شنوای داناست. هل انبئكم على من تنزل الشیاطین. آیا به شما خبر دهم که شیاطین بر چه کسی نازل می‌شوند؟
تنزل على كل افاک اثیم، بر هر دروغگوی گنهکار نازل می‌گردند. یلقون السمع و اکثرهم کاذبون، به شیاطین گوش فرا می‌دهند و بیشترشان دروغگو هستند. والشعراء يتبعهم الغاوون، و شاعران کسانی هستند که گمراهان از آنها پیروی می‌کنند. الم تر انهم في كل واد يهيمون، آیا ندیدی که آنها در هر وادی سرگشته و حیران هستند؟ وأنهم يقولون ما لا يفعلون، و بیگمان آنها چیزی میگویند که خود به آن عمل نمی کنند. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون، مگر کسانی که ایمان آوردند و کارهای شایسته انجام دادند و خدا را بسیار یاد کردند و بعد از آن که ستم دیدند انتقام گرفتند و با شعر خود از اسلام و مسلمین دفاع نمودند و کسانی که ستم کردند به زودی خواهند دانست به چه بازگشتگاهی باز می‌گردند.